سلام، خوش اومدیم به قسمت هفتم از سری ویدیوهای اتوکد دو بعدی و سه بعدی با من مانی. خب همونطور که دیدین تو قسمت‌های قبلی بخش درا و مودیفای رو با هم دوره کردیم، حالا به یک بخشی از اتوکد میرسیم که معروف به انوتیشن. شما نقشه‌تون رو کشیدین و نیازمند این هست که یه سری اطلاعات رو به صورت متنی واردش بنویسید. برای مثال یه اتاق دارید که مثلا با ابعاد مشخصی هست، بیایم یه ابعاد مشخص بکشیم. برای نمونه من اینجا میگم که این اتاق 4 متر در 5 متر در 4 متر و میبندمش. از دستور آفست استفاده میکنم، میگم ضخامت دیوار من 20 سانته و این ضخامت دیوار رو توش تولید میکنم و بعد میام اینجا برای مثال این قسمت یک در میذارم به اندازه 5 سانت جلوتر، به اندازه 90 سانت این در من هست. با دستور تریم این اضافه ها رو پاک میکنم، همچنین اضافه هایی که اینجا داریم، اینجا و این کنج و این کنج و همچنین اینجا. خب بعد از اینکه من این اتاق خودم رو کشیدم، میام یه پنجره هم در این بخش میذاریم، یه مثلا میگیم 70 سانت در این بره و بعد 1.40 متر در این بره و بعد این ترتیب من پنجره خودم رو دارم. برای اینکه پنجره رو کامل کنم یه خط از اینجا میکشم، دستور آفست، یک فاصله مثلا 2 سانتی متری به سمت بالا و پایین و در واقع من دارم اینجا یک نقشه پلان یک اتاق رو میکشم. اینجا ما یک دری داریم به ضخامت 4 سانت و طول 90 سانت و با دستور آرک هم میایم اینجا و یک پلان کامل یک اتاق رو میکشیم. خب این اتاق رو همینجور که میبینید بعدا میخوایم به مشتری یا کارفرما نشون بدیم یا نقشه‌مون میخواد پرینت بشه و اطلاعاتی بعد روش چاپ بشه. یکی از مهمترین چیزهایی که نیاز داریم متن هست و معروف به تکست. دستور تکست رو تو اتوکد اجرا میکنیم، مولتی لاین تکست داریم و انواع مختلف سینگل لاین. دستور تکست رو اجرا کنیم. خب این دستور تکست اول میگه specify first point و specify opposite corner. خب ما یعنی نقطه اول انتخاب بشه و نقطه مقابلش. حالا اینجا آماده است برای اینکه ما چیزی توش تایپ کنیم. به زبان انگلیسی میتونیم به راحتی تایپ کنیم تست و این فایل مثلا اگه بخوایم بکنیمش مثلا bedroom و خیلی راحت میتونیم انتر بزنیم بریم خط بعدی اگه نیاز بود. مثلا میخوایم بنویسیم area equal 220 meter square. یا مثلا حالا اصلا نمیخوایم وارد جزئیاتش بشیم، به این راحتی شما میتونید متنتون رو بنویسید و حتی با دکمه move جابجاش کنید هر جای اتاق که میخوایم. خب این برای زبان انگلیسی هست و مشکلی نداریم، ولی مشکل از اونجا شروع میشه که ما بخوایم فارسی تایپ کنیم. تایپ اتوکد، تایپ فارسی تو اتوکد مشکلی نیست. شما میتونید تایپ کنید اتاق خواب و همینجور که میبینید هیچ مشکلی هم براش نیست و برای نمونه من میتونم جا به جاش کنم. هیچ فرقی با متن انگلیسی نداره. میتونم حتی بیام اینجا و کپی کنم و بیام اینجا برای نمونه بنویسم مساحت، بخشید زبان انگلیسی، مساحت و 20 متر مربع. با اسکیل میتونید کوچیکش کنید خیلی راحت، با فونت سایز میتونید کوچیکش کنید. ولی چیزی که مهمه اینه که حالا وقتی من میخوام این اتاق رو برای مثال پرینت کنم به صورت PDF و یا به صورت کاغذی، دستور کنترل P مدل پلات ما رو باز میکنه و ما میتونیم اینجا بگیم که کاغذ ما چه ابعادی داره یا اصلا میخوایم به پرینتر بدیم یا هر کاری که میخوایم بکنیم از نظر تنظیمات در واقع پرینتر یا تبدیل به PDF اینجا هست. فرض کنیم ما میخوایم PDFش کنیم و ببریم بیرون از
محل کار یا خونه این رو پرینت کنیم. اتوکد پی دی اف های کوالیتی پرینتش رو انتخاب میکنیم و بعد تو این بخش میایم مثلا ویندو رو انتخاب میکنیم و میگیم این منطقه میخواد توی پرینت من باشه. میتونید پریویوش رو بزنید و میبینید که هیچ مشکلی هم نداره و اینجا دیده میشه. من وقتی که دستور راست کلیک میزنم و پلات رو میزنم، برای من میخواد این فایل رو سیف کنه، برای مثال من رو دسکتاپ سیف میکنم و بعد از اینکه کار انجام شد این اتاق رو برای من کاملا نشون میده. خب این فایل ما هیچ مشکلی نداره، پس چرا میگن متن فارسی توی اتوکد مشکل داره؟ میریم مشکل هاش رو با هم میبینیم. مشکل از اونجای شروع میشه که شما بخواین یه خورده بعضی از متن‌ها، بعضی از کلماتی که یه دارن، مثلا بریم یه نمونه متن، نمونه متنی که برای مشاهده در بخش پرینت اتوکد برای کاربر مشکل ایجاد میکنه. خب این رو من متن من هست و میام دوباره دستور پرینت رو میزنم و اینجا از تنظیمات پرینت پریویوس پلات رو میزنم که همون چیزی که قبلا پرینت گرفتیم و اینجا هم هیچ مشکلی نداره. میام اینجا و دستور پلات رو میزنیم. اینجا هم این فایل رو سیو میکنیم به اسم یک رو دسکتاپ و حالا میبینیم چه مشکلی پیش اومد. همینجور که میبینید نمونه متنی، این نون و یه از هم جدا شدن، دکمه پرینت مشکل داره، خود کلمه مشکل مشکل داره و ایجاد میکنه و همینجور که میبینید این حالا نقشه ما رو در واقع به هم ریخت. راه حل چیست؟ راه حل خیلی ساده است. استفاده از فونت هایی که زبون فارسی رو پشتیبانی میکنن برای اتوکد. چطور باید اینا رو دانلود و نصب کنیم؟ برای این کار فقط کافیه که بیاین و وارد سایت ویندوز سنتر بشیم و بعد مقاله‌ای به نام دانلود پکیج کامل فونت‌های فارسی اتوکد هست، میاین تو این صفحه و اینجا به صورت متنی و حتی روی کانالمون هم ویدیو هست میتونید ببینید و این پکیج رو میتونید دانلود کنید، پکیج کامل فونت های فارسی اتوکد. با کلیک روی اون این فایل شروع میکنه به استارت دانلود و حالا میرم داخل فولدر و این فولدر فایل catfontswindowscenter.org روش راست کلیک کنید و گزینه اکسترکت آل رو بزنید و روی همین جایی که هست میتونید سیف کنید. این فایل از حالت فشرده خارج میشه، حدوداً 780 نوع فونت توی این فولدر هست که شما میتونید به اتوکد خودتون اضافه کنید. چگونه؟ به این صورت که وارد این فولدر میشین و تمامی این فایل هایی که میبینید رو میتونید انتخاب کنید. این فایل هایی که به صورت ترو تایپ هستن رو میتونید به فولدر ویندوز هم استفاده کنید و با رایت کلیک و گزینه اینستال اینا رو نصب کنید و یا اینکه کلشون رو با دکمه کنترل ای انتخاب کنید، کنترل سی رو بزنید که کپی بشن و بعد برید به درایو سی، فولدر My Program Files، Autodesk و AutoCAD 2024. باید فولدری به نام فونتس باشه، بله فولدر فونتس، و اینجا راست کلیک و دستور پیست رو میزنید. با توجه به اینکه من این فایل ها رو همه رو نصب دارم، مسلما از من میخواد که تایید کنم که آیا میخواد همشون ریپلیس بشن، که بله من ریپلیس میکنم و آیا برای همه این کار انجام بشه، بله، چون اول من این کار رو قبلا انجام داده بودم و همه این فونت ها تو فولدر کد من هست. بعد از نصب فونت های فارسی کد به برنامه برمیگردیم تا مشکل به هم ریختگی پرینت رو حل کنیم. خب حالا چجوری میتونیم این مشکل رو برطرف بکنیم؟ مشکل برطرف شدنش به این صورته که باید بیایم مدل پرینتمون رو بعد از اینکه حالا این فایل ها رو نصب کردیم عوض کنیم. به چه صورت؟ فایلمون رو میگیریم و دوباره دستور کنترل پی رو میزنیم و این بار به جای انتخاب از نوع پرینترهای اتوکد، اتوکد مایکروسافت پرینت تو پی دی اف رو انتخاب میکنیم.
بعد میایم تو بخش پروپرتیز و تو بخش گرافیک و تو بخش ترو تایپ تکست از تکست، گزینه ترو تایپ از تکست رو انتخاب میکنیم و گزینه اوکی رو میزنیم. حالا میایم اینجا و گزینه ویندو رو میزنیم و میایم برای مثال این بخش رو انتخاب میکنیم و بعد از اینکه دکمه پریویو رو بزنیم، همانند قبل اینجا بدون مشکل نشون میده، ولی ببینید آیا بعد از پرینت هم مشکل حل شده یا خیر. کلیک راست، گزینه پلات و از ما میخواد حالا آدرس این فایل رو بدیم. میزنیم PDF، اسمش PDF و رو دسکتاپ سیوش میکنیم. بعد از اینکه این فایل سیف شد، اگر بیایم رو دسکتاپ و ببینیم که چه فایلی داریم، بله، گزینه PDF اینجا اضافه شده. من دبل کلیک میکنم و همینجور که میبینید دیگه مشکلی برای کلمه یه و یا مشکل یا ایجاد و هیچ کدوم از اینا نیست، چرا که حالا ما در واقع از فونت دقیقاً به عنوان فونت توی اتوکد استفاده کردیم و اون فونت هایی هم که ما نصب کردیم اجازه میده که فایل هایی که دیگران درست کردن هم بدون مشکل حالا روی کامپیوتر ما باز بشه و مشکلی نباشه و برای پرینتشون هم همیشه از مایکروسافت PDF استفاده کنید و مطمئن باشید که هیچ مشکلی برای با توجه به اینکه حتما بعد اون گزینه ترو تایپ رو برای فونت انتخاب کنید، مشکلی برای پرینت هم نخواهید داشت. خب این در واقع موضوع خیلی مهمی بود که میخواستم اینجا در اشتراک بذارم. حالا میریم به بخش بعدی، بخش دایمنشن. دایمنشن یه گزینه خیلی بزرگ داره که در واقع الان اتوکد داره همه گزینه‌های دیگر رو منسوخ میکنه، چون هر جایی شما خطی رو بگیرید این دایمنشن اون خط رو به شما میده و الان 4.6 هست. من بیام اینجا، به من یک کلیک میکنم این طول اینجا رو بهم میده، میخوام دهنه در رو بگیرم، میام اینجا از اینجا و تا اینجا میکشم و میاد این در رو به من میگه که 90 سانت هست و در واقع من به راحتی میتونم همه جا دایمنشن داشته باشم. ولی این دایمنشن شاید گاهن متنش بزرگ باشه، میزان اعشارش یا دقتش بالا باشه و این چیزی هستش که ما باید در واقع تغییر بدیم و بتونیم تغییر بدیم و همینطور هم هست. کافیه که روی گزینه انوتیشن انتخاب کنید و این در واقع با این دکمه انوتیشن اینجا منو رو باز کنید و بعد گزینه استاندارد رو انتخاب کنید. میبینید اینجا فونت داره، همچنان میتونید اینجا فونتش رو تغییر بدین و هایت، ویدث و انواع مختلف تنظیمات اینجا هست. خب این تنظیمات به صورت پیش‌فرض تنظیمات استاندارد ما هست. خب و اینجا ما به قول معروف تغییری نیاز نداریم. بریم تو بخش بعدی، بخش در واقع دایمنشن استایل و ببینیم اینجا چه گزینه‌ای داریم. خب اینجا به ما بیشتر کمک میکنه که اون چیزی که میخوایم رو ویرایش کنیم. گزینه استاندارد همچنان گزینه اصلی ما هست و میریم تو بخش مودیفای و ببینیم که ما اینجا چند تا سربرگ داریم و سربرگی که خیلی میتونه به ما کمک کنه برای تغییرات چیزایی که میخوام، یکی این هست، بخش سیمبول ان اروز. شما میتونید بگید آخر خط من به جای اینکه مثلا این فلش باشه میتونم دایره بذارم. همینجوری که ببینید همه انوتیشن ها یا اندازه گذاری ها به این صورت میشه. عموما همین گزینه پیش فرض گزینه مناسبی است. تکست اینجاست که چه ارتفاعی داشته باشه، چه سایزی داشته باشه. فونت میتونید همینجوری فونتش رو کوچیک‌تر کنید یا اینکه عدد بهش بدین، فونتش 18 باشه، 17 صدام باشه در واقع، و مثلا من بکنم اینو به 15 صدام و خب به این صورت با دکمه تب از اینجا خارج میشم و در واقع فونت من کمی کوچیک‌تر میشه. الائنمنت هست که به چه صورت هست، ویو دایرکشن هست. در واقع ما خیلی با این اعداد نیازی نیست به صورت پیش فرض کار داشته باشیم، ولی اگر دیدید که انوتیشن شما مشکلی داره، تمام این تنظیمات انوتیشن تو این بخش هست. پرایمری یونیت ما هست که دسیمال هست، پرسیژن ما هست که عموما ما توی نقشه های عمرانی و معماری از سانتی متر حد اکثر استفاده میکنیم، چون متراژ ما متریک هست. وقتی که تا صدم دقت داریم یعنی تا 1 سانتی متر دقت، و
وقتی من گزینه اوکی رو بزنم و بعد گزینه کلوز رو بزنم، تمام نقشه ما میشه 3 متر و 60 سانت، 4 متر و 60 و یا 90 سانت. و به این ترتیب ما میتونیم اندازه گذاری های بهتری داشته باشیم. الان فونتش هم خیلی کوچکتر شد و با توجه به مقیاسی که ما عموما نقشه‌مون رو میکشیم میتونیم این رو بزرگتر یا کوچکتر بکنیم، ولی این کلیت اندازه گذاری است. اندازه گذاری تو بخش اینجا گزینه‌ای داره به نام لاینیر که یعنی به صورت مستقیم فقط میتونه اندازه گذاری کنه. گزینه دیگه ای توی لاینیر هست الاین هست، یعنی شما بخواید از مثلا از این ور به این ور رو بگیرید میتونه به شما اندازه گذاری رو بده. و غیر از اون قضیه انگولار هست که میتونه زاویه رو به شما بده. مثلا اگر شما اینجا دو تا خط داشته باشین و این دو خط نسبت به هم یه زاویه ای داشته باشن که شما نمیدونید چقدره، فقط کافیه که اینجا از گزینه تنظیمات انگولار رو انتخاب کنید، خط اول رو انتخاب کنید و بعد خط دوم، و همینجور که میبینید به شما زاویه بین این دو خط رو میده. اگه بیرونش باشین زاویه خط تا محور ایکس رو به شما میده، ولی اینجا الان با توجه به این خط داره دقیقا فاصله بین زاویه بین این خط تا این خط رو میده. و اگه جالبه که این خط رو تغییر بدیم بیاریم به اینجا، این زاویه به صورت خودکار دیگه تغییر میکنه، نیاز نیستش که شما هر بار بیاین و این رو بکشین. برای مثال من میتونم خیلی راحت به زاویه 80 درجه اینو تبدیل کنم. این هم از بخش در واقع انوتیشن هست. میریم توی قسمت بعدی با لایه ها آشنا میشیم، چون لایه ها موضوعی هستن که خیلی میتونن در دراز مدت برای مدیریت فایل به ما کمک کنن. خب این ویدیو رو به پایان میبریم، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. فراموش نکنید که ما رو توی یوتیوب سابسکرایب کنید و باز بدونید که 1000 نفر اولی که این کانال رو سابسکرایب کنن به این ویدیو با صورت 4K مادام العمر دسترسی دارن. خب تا ویدیو بعدی، بدرود.